دکتر صاحب، سال هاست قبض هستم. مواد غایتم به درستی تخلیه نمی شود. دردهای مقعدی در هنگام دفع مدفوع دارم و حتی بعضی ها از خونریزی های مقعدی، شق و پارگی مقعدی، بواسیر و حتی جراحی های نامطلوب هم حکایت می کند. موضوع بحث ما dyssynergic defecation یا تخلیه ناهماهنگ مواد غایت است. با سلام و احترام، ما دکتر نوید خپلواک هستم. ببینین این رکتم یا قسمت تحتانی امعای بزرگ و متعاقباً انال کانال یا کانال مقعدی، هر دوی از را انورکتال کانال می نامیم. رکتم 3 بخش اناتومیک داره: قسمت فوقانی، وسطی و قسمت تحتانی رکتم، اپر رکتم، میدل رکتم و لوور رکتم. خب، تحت زیر رکتم انترنال انال سفنکتر یا حلقی درونی کانال مقعدی و در آخر هم اکسترنال انال سفنکتر یا حلقی بیرونی کانال مقعدی یا نشین به اصطلاح و پلویک فلور مسلز، عضلات لگن خاصره. هم از این ارگان ها در تخلیه مواد غایته توسط حرکات مخصوص و مارپیچ خود رول مهم را بازی میکنه. قسمت های رکتم را که قبلا گفتیم توسط شرايين مخصوص خون رسانی میشه، اکسیژن رسانی میشه. سوپیریر مزنتریک آرتری، انتیریر و انفیریر مزنتریک آرتریز، اینا شرايين است که خون رسانی میکنه. از همه مهم تسلط چینل های عصبی، مثلا ای شد برین یا مغز و سپاینال کارد، نخای شوکی و در آخر هم از دمغوزه. از اینجا از سکرم رگهای مخصوص عصبی وظیفه داره تا تمام حرکات سکنات رکتم و کانال مقعدی را در دفع مدفوع نظارت کنه. پودندل نرو، رگ عصبی پودندل، سبب ریلکسیشن اند کنترکشن اف اکسترنال انال سفنکتر، سبب انقباض و انبساط حلقی بیرونی کانال مقعدی یا نشین میگرده. شاخه از این رگ عصبی به نام انفیریر رکتال نرو سبب انقباض و انبساط عضلات لگن خاصره میگرده و رکتم هم توسط شبکه های عصبی سمپاتیک و پاراسمپاتیک کنترل میشه. یعنی موتالیتی یا حرکات پرستالسیس و MMC 2 حرکت خیلی مهم است که سبب تخلیه مواد غایته میگردد. موجی حرکات چه تخلیه جوړوي. خب، رکتم پاسینگ ستولز توسط امی حرکات خود ستول یا مواد غایته را پاس میکنه به کانال مقعدی و از اونجا هم بالاخره به محیط بیرونی هدایتش میکنه. این پروسه را مکمل مغز نظارت میکنه. اگر بنابر هر دلیل نظارت کمتر صورت بگیره، مریض در دفع مواد غایته استرینینگ دیورینگ دیفیکیشن، زور زدن در هنگام دفع مواد غایته را پیش میگیره و بالاخره این دیسکوردینیشن موتیلیتی، حرکات ناهماهنگی که در کانال مقعدی و رکتم صورت میگیره، سبب تیر این فانکشنال پارت، سبب پارگی و در بعضها انال فشر، شقاق مقعدی را به وجود میاره. انال فشر حالت است که مریض از درد خیلی شدید در هنگام دفع مواد غایته و خون خیلی کم حکایت میکنه. این وضعیت بواسیر نیست و بلایه بواسیر باید معالجه هم نشه. در اکثر موارد به جراحی نیاز هم نداره. عدم تعادل حرکات برای تخلیه سبب زور زدن میشه و زور زدن سبب بیرون زدگی مقعد که این وضعیت هموراید یا پایلز مینامیم. خب، همه از دیساینرژیک دیفیکیشن یا از عدم هماهنگی حرکات روده و کانال مقعدی در دفع مواد غایته به وجود میاد. ممنون، تشکر.